در امتداد دیوار به سوی در آمد. خزیده چون کپکی که میخواهد پوشیده بماند وارد نارنجستان شد. نگاهی به گرداگرد انداخت. زیر نور لغزنده آتش سایه کمرنگ شیرین را شناخت که به تنه بادرنگی تکیه داده. دستهایش را چون گرفتاری از پشت به درخت گره کرده. گردی چهرهش زیر نور ابرهای سفید و سرخی شراره چون چراغی می درخشید. از پس به او نزدیک شد. شیرین که با انگشت‌هایش تنه درشت درخت را شوده بود گرمای روی آنها سترسایید. باورش نمیشد پرویز کنارش باشد. تکان نخورد. پرویز هم با بهره گرفتن از آرامش شیرین دستهایش را به دور سینه‌اش گره کرد. پیکره او را در مشت‌های گرمش فشرد. شیرین از پندار به در شد. گرمای پرویز و بوی آشنایش دلش تپید. پرویز موهای نمدار شیرین را نوازش کرد و بر گردنش بوسه زد. شیرین درخت را رها کرد و پرویز را در آغوش گرفت و چنان فشرد که آواز مهره های پرویز چون خرد شدن ترکه خشکی خاموشی را شکست. شیرین پس از سالها گمان خواستن برای نخستین بار چشم در چشم پرویز داشت و وجود خالیش را از انگبین یار یافته پر می‌کرد. خون در بدن یخبسته‌اش بیشتر دوید. سر از پا نمی‌شناخت. دانه‌های درشت برف نمی‌توانستند او را به خود آرند. پس از مدتی از آغوش هم باز شدند و زیر همان درخت نشستند. پرویز بالا پوشش را روی شیرین انداخت و دست روی چهره سردش کشید. با شور و دلباختگی پس از سال‌های شیفتگی سخن خواستن از لب‌های گسترده‌اش ترنم کرد. و کامبیز هم چون کرمی سر هر پچی می‌برد در میان نیایش بیاد خواهرش افتاد. کنار آتش ندیدش. مهمانان را از پشت دور زد نیافتش. به خانه رفت که آنجا هم نبود. آواز رسنده دریوش هر کجای باغک پیچیده بود به تالاب بازگشت. سپیدی برف کمترین سیاهی را روی خود نشان می‌داد. همه جا را کنجکاوانه نگریست اما جز جای پای خود و برف ندید. به سوی باغ همسایه رفت. خواهرش را در آغوش پرویز سرگرم راه رفتن دید. خزنده به آنجا رفت و تا توانست به آنها نزدیکتر شد و کوشید از پشت درختی وزوزشان را بشنود، ولی سرما جلوگیر ماندنش شد. آهسته برگشت و به مردم پیوست. مهمانان میخوردند و مینوشیدند. او هم کاسه خالی برداشت و از خورش پر کرد و کنار آتش نیمجان نشست. برف پی در پی میبارید. برگ‌های سبز به جا مانده درختان زیر فشارش میلرزیدند. شاخه‌های سنگی شده از برف سر بر زمین خم کرده بودند. با خاموش شدن آتش هنگام ازایش مهر هم در چله‌نشینان تمام شد. شب به نیمه رسید و مهمانان کم کم ساکت شدند. آهنگ برخورد دانه‌های خشک برف بر زمین شنیده میشد و بر شراره‌های روبیرانی جرجر نابودی دانه‌های برف به روشنی در باغ می‌پیچید. آتش پرشور نیز تمام شد. سرما زنهار از همه گرفته بود. مهمانان ناگزیر به ترک جشن شدند و آتش پرروز فرو نشست و مردم رفتند. دریوش ماند با خاکستری گم شده در زیر برف. او هم به خانه رفت. خانه سست و تاریک دریوش زیر فشار سنگین برف به دشواری تاب می‌آورد. کامبیز پس از مدت‌ها میان خانواده‌اش می‌خفت. ایستر و شیرین هم در هم خفته بودند. دیگر خانه دریوش نمی‌توانست بچه‌های بزرگ شده را در خود گیرد. مشانه هم پس از 1 سال جدایی آغوشش برای شوهرش باز نشد و بسیار زود به خواب رفت. دریوش ماند و
خانه سر. به خواب نرفته بیدار شد و مشیانه را نگریست، با این اندیشه که چه آسوده خوابیده. بچه‌ها از تنگی به یکدیگر فشرده بودند و نگرانی دریوش از فردا او را به خود نمیگذاشت. سرانجام با توده‌ای از اندیشه‌های تیره برای آینده خود و مردم دلم پس از راندن سپندهای تنباره چشمانش بسته شد. به درستی نخوابیده پریشان‌تر بیدار شد. پس از چند بار خفتن و برخاستن سرانجام او هم به خواب رفت. پگاه زایش با تنی خسته پیش از روشن شدن هوا از خواب در همش بیدار شد. تنپوش پشمیش را پوشید، پوستین تازهش را به دوش کشید، مشت لرک در کوله بارش و آهسته از خانه در آمد. روی پله ایستاد. هوای نمدار سردی برون را به درون فرستاد و به دورها خیره شد. تا نیمی از دیوارهای گرم خانه‌های بیدار نشده را برف گرفته بود. سالها چنین برف پری در دیلم نباریده بود. رفتن را سخت دید، ولی میبایستی میرفت تا کاوه را در زردرده ببیند. لنگ لنگان از پله سرازیر شد. برف تا جادوانش رسید. به دشواری به انبار رفت. اسب از تنگی جا پی در پی شون بر زمین میکوبید. دانه های پراکندی ریز برف تلو تلو خوران بر زمین می نشستند. خواست در انبار را ببندد که نگاهش به لانه بسته مرغ افتاد که تا فرازش برف گرفته بود. به آنجا رفت و با دست برفها را پس زد. سگ که سر میان دو دست در جایش کس کرده بود با دیدن ارباب تکانی خورد و دو می جنباند. دستی به پوزش کشید. مرغ روی پاهای خوشش ایستاد. کش و تابی به بدنش آورد. پاس کرد و تا در سرش باز شد پیاپی می خورید. دریوش نگاهش به آسمان گلگمیش افتاد. با شتاب سگ را رها کرد و به انبار بازگشت. اسب آرام گرفته بود. در هوای نیمه تاریکش پاتابه چرمیش را از دیوار برداشت و به پا کرد و تا بالای زانومش آن را پیچید. بندهایش را هم سفت بست و چکتوی خشک شده‌اش را روی پاتابه پوشید. کیسه جوی اسبش را پر کرد. در دلبی که سالها از سرش از آن آب نوشیده بود آب ریخت و بیرون آمد و به راه افتاد. آسان پیش نمی رفت. به کندی عروشکی را پشت سر گذاشت. جز سپیدی دیده نمیشد. درختان جلودار جنگل پدیدار نبودند و برف تا خرخره آنها را در خود گرفته بود. دانه‌های شکننده برف یخبسته بر چهره بازش می‌خوردند. به هر جان کندنی به جنگل رسیده و در آن گم شد. مدتی پس از روشن شدن هوا کامبیز هم خانه را به سوی پلشاه ترک کرد. با آنکه کفش‌هایش تا زانوانش را می‌پوشاند نمی‌توانست به آسانی گام بردارد و تا آنجا که با پدر همراه بود پا در جای چکتوی او گذاشت. در دوراهی پلشاه راهشان جدا شد. پدر به جنگل رفت و کامبیز به سوی تالار سپندار. سرپوشش را دور سرش سفت بست و پای بر برف‌های نکوبیده گذاشت. کمترین لکه‌ای برابرش دیده نمیشد. جای پای گرگ‌های گرسنه که برای یافتن روزی زودتر بیدار شده بودند پراکنده در کنارهای آبادی به چشم می‌خورد. پیش از بیدار شدن اهالی کامبیز به باغ سپنتا رسید. در بازش او را فرا خواند. از راه باز شده باریکی در برف یک راست به سرای پیرک رفت. پیرمرد کنار آتش به دیوار تکیه داشت و با سر آویزانش خرخری داشت که در تنگی سرا میپیچید. چند بار آرام خواندش. پاسخی نشنید. بیرون آمد و به باغ رفت. برف ریزی همچنان میبارید.
گردشی در باغ کرد. ابر شکفته میشد و با پیدایی خورشید نور بیزوری از این شکفتن بر سفیدی برف میافتاد. چشمان کامبیز از این بازتاب تنگتر شد. از سوز صدری که میوزید به درون پناه برد و دیگر بار به سرای پیرک رفت. پیرمرد با دیدگان بسته زانو بر زمین با خورشید بیرون زده از پشت ابر زمزمه میکرد. کامبیز کنارش نشست تا نیایش پیرک تمام شود. چون زمزمش پایان گرفت پیرک با شگفتی پرسید: اینجا چه میکنی؟ مگر برای دیجو به خانه‌ات نرفته بودی؟ دیجو که ابدی نیست. پیرک راست نمیتوانست شد. به سختی سر بالا نگه می‌داشت تا بتواند جلویش را ببیند. از سرا بیرون آمد. کامبیز به آتشدان نزدیک شد. دستهای سردش را رویشان گرفت. گرم نشده بود که پیرک برگشت. کامبیز سر برگرداند و پرسید: ارباب بیدار شده؟ بله بیدارم. کامبیز دستی به جامهش کشید و به دیدار سپنتا رفت. از در نیمه باز نگاهی به درون افکند. گرمای خوابگاه دم را به شماره میانداخت. کنده های درشتی به آرامی بر خاکستر آتشدان میسوختند. سپنتا از هوای تازه به درون دویده خویش را مچاله کرد. بدان سو نگریست و گفت: فرزند در را ببند و به درون آی. در باز کرده